همه ما پدر و مادرایی داشتیم که به نوعی قهرمان زندگیمون بودن. نسلی که سختی‌های زیادی کشیدن، با کمبودا بزرگ شدن و تلاش کردن زندگی ما بهتر از خودشون باشه. ولی راستشو بخوای، همین والدین دوست داشتنی خیلی وقتا ناخواسته زخمایی به ما زدن که هنوز باهامونه. زخمایی که نه اثر بدجنسی بود و نه بی‌محبتی، بلکه اثر ناآگاهی بوده. والدین ما یاد نگرفته بودن درباره احساسات حرف بزنن. بلد نبودن چطور تحسین کنن یا چطور فشاراشون رو کنترل کنن و ما بچه‌هاشون امروز تو بزرگسالی هنوز بار اون کمبودها و اشتباهات ناخواسته رو با خودمون حمل می‌کنیم. تو این قسمت می‌خوایم بریم سراغ 9 زخمی که والدین نسل گذشته ناخواسته به فرزندانشون منتقل کردن. می‌خوایم ببینیم این زخم‌ها چطور روی رابطه‌هامون، اعتماد به نفسمون و حتی نگاهمون به خودمون اثر گذاشتن و از همه مهمتر چطور میشه شروع کرد به درمانشون. محتوای این ویدیو برگرفته از مقاله کیتی اسمیت در اکسپرت ادیتور هست و ما اون رو با مثالهای عملی و داستانی برای شما آماده کردیم. پس اگه میخوای یه نگاه عمیق‌تر به ریشه خیلی از احساساتت بندازی، با من همراه شو. بیایم با هم شروع کنیم. سلام رفقا، خوش اومدیم به یه اپیزود دیگه از تغییر دیدگاه. امروز میخوایم درباره یه موضوع جالب و کمی دردناک حرف بزنیم. زخمای دوران کودکی که هنوز با ما هستن. میدونی خیلی وقتا وقتی بزرگ میشیم یه سری عادت‌ها و واکنش‌ها داریم که انگار خودمون انتخابشون نکردیم، اما ریشه‌شون همون سالای اول زندگی ماست. روانشناسا میگن ناخودآگاه آدم مثل یه حافظه بزرگه، همه چیز رو ثبت میکنه. فروید حتی میگفت انسان در 5 سال اول زندگیش ساخته میشه. حالا فکر کن اگه اون سالها پر از سختگیری، مقایسه یا بی‌توجهی باشه، چه اثری روی ذهن و روان ما میذاره؟ مثلا خیلیا وقتی میخوان کار جدید شروع کنن یا چیزی بیان کنن، یه صدای داخلی میگه نه تو کافی نیستی، دوباره خراب میکنی. این صدا واقعا مال ما نیست، یه میراث از کودکیه. امروز میخوایم 9 زخمی که خیلی از ما هنوز با خودمون داریم رو بررسی کنیم. ولی هر زخم رو با یه داستان واقعی یا فرضی، یه توضیح علمی و یه نکته روانشناسی توضیح میدیم. زخم اول، سختگیری افراطی. تصور کن بچه‌ای هستی که 10 سالته. امتحان دادی و به جای 20 شدی 18. ذوق کردی رفتی خونه که بگی مامان بابا 18 شدم، ولی واکنششون چی بود؟ چرا 20 نشدی؟ اون 2 نمره چی شد؟ این تجربه برای خیلی از ما آشناست، نه؟ روانشناسی به این میگه سبک والدگری اقتدارگرام یا authoritarian parenting. یعنی والدینی که روی قانون، نظم و نتیجه خیلی تاکید دارن ولی کمتر انعطاف و محبت نشون میدن. نتیجهش چیه؟ بچه‌ها یاد میگیرن همیشه خودشونو سرزنش کنن. یه صدای درونی دائم بهشون میگه باز خراب کردی. تو به اندازه کافی آماده نیستی. تحقیقات میگن آدمایی که چنین سبک والدگری داشتن بیشتر دچار اضطراب عملکرد میشن. همون حس لرزیدن دست وقتی جلوی جمع باید صحبت کنن. بیاید یه مثال روزمره بزن. فرض کن الان داری یه پرزنت کاری توی محل کارت میدی. همه میگن عالی بود، اما تو فقط همون یه جمله‌ای که اشتباه گفتی یادت میمونه. این صدا همون صدای والد سختگیر کودکیت هست که هنوز با تو مونده. و نکته علمی، روانشناسی میگه وقتی کودک با این سبک بزرگ میشه، بخش پیشانی مغز که مسئول تصمیم گیری و کنترل احساساته بیشتر تحت فشار قرار میگیره. یعنی بزرگسالی ما با یک فشار دائمی روی خودمون شروع میشه. حالا یه سوال از خودت بپرس. چند بار تو زندگی بزرگسالی حتی وقتی همه چی درست پیش میره باز خودت رو سرزنش کردی؟ چند بار جرأت نکردی کاری کنی چون میترسیدی خراب شه؟ اگر حس کردی این اتفاقات برات آشناست، بدون که ریشش برمیگرده به همون زخم سختگیری افراطی. زخم دوم، بروز ندادن احساسات. دوباره زمان بچگیت رو تصور کن. یه روز خیلی ناراحتی. شاید یه دوستت باهات دعوا کرده یا اسباب بازی محبوب خراب شده. میخوای گریه کنی، ولی مادرت میگه گریه نکن، بچه بزرگ باید قوی باشه. همه ما حداقل یه بار همچین چیزی شنیدیم. حالا روانشناسی چی میگه؟ این اتفاق میشه سرکوب هیجانی یا emotional suppression. یعنی تو یاد میگیری احساساتت رو نادیده بگیری و توی خودت نگه داری.
ولی هیجان‌ها از بین نمیرن. اونا مثل یه فنر میمونن. یه روز بالاخره به شکل اضطراب، خشم یا حتی مشکلات جسمی خودشون رو نشون میدن. تحقیقات دانشگاه UCLA نشون داده بچه‌هایی که هیجاناتشون رو نمیتونستن بیان کنن در بزرگسالی بیشتر دچار سردردهای مزمن، فشار خون بالا و اضطراب هستن. حالا یه مثال روزمره. فرض کن تو محل کارت یه نقد سازنده میشنوی، ولی به جای واکنش منطقی یا منفجر میشی یا همه چیزو توی خودت جمع میکنی. این همون اثر ناخودآگاه سرکوب هیجانی دوران کودکیته. یه نکته علمی دیگه هم اینه که وقتی هیجاناتت سرکوب میشن، بخش آمیگدال مغز که مسئول احساسات بیش از حد فعال میشه و باعث میشه اضطراب و واکنش‌های شدید بیشتری داشته باشی. پس دفعه بعد که حس کردی نمیتونی چیزی رو بیان کنی، بدون که این حس طبیعیه و ریشش به کودکی برمیگرده. یادگیری بیان سالم هیجانات میتونه یکی از بهترین درمانها برای این زخم باشه. زخم سوم، ارزش‌گذاری روی کار، نه وجود. حالا یه داستان دیگه. فرض کن بچه‌ای هستی که همیشه شنیده باید موفق بشی وگرنه هیچی نیستی. اما کمتر شنیدی تو دوست داشتنی هستی چون خودتی. این باعث میشه بچه‌ها دچار خود ارزشی مشروط یا conditional self-worth بشن. یعنی ارزش خودشون رو فقط وقتی احساس میکنن که کار خوبی انجام دادن یا خروجی دارن. تحقیقات روانشناسی مثبت‌گرا نشون داده کسانی که ارزش خودشون رو مشروط میدونن بیشتر در معرض فرسودگی شغلی و استرس هستند. حتی وقتی موفق هستن حس کافی بودن ندارن. نکته علمی: این زخم باعث میشه سیستم پاداش مغز کمتر فعال بشه وقتی موفق میشی. یعنی حتی موفقیت‌های واقعی و ملموس هم حس کافی بودن رو نمیدن. و حالا یه سوال از شما. چند بار در طول روز یا هفته بعد از یه موفقیت هنوز حس کردی کافی نیستی؟ اگه زیاد شده بدون که این همون زخم ارزش‌گذاری روی کاره و میتونه با تمرین خودآگاهی و سپاسگزاری درمان بشه. زخم چهارم، مقایسه دائمی. یادتونه بچگی وقتی مامان یا بابا میگفتن ببین فلانی چقدر زرنگه، تو چی؟ یا پسر خالت نمرش بهتر شد، تو چرا خوب نشدی؟ این جملات ساده هستن اما اثر عمیقی دارن. روانشناسی بهش میگه طرحواره نقص و شرم یا defectiveness and shame schema. یعنی تو ناخودآگاه حس میکنی یه چیزی تو وجودت کمه و همیشه باید ثابت کنی که کافی هستی. مثال روزمره. الان هم ممکنه وقتی تو شبکه‌های اجتماعی میبینی بقیه موفق هستن خودت رو پایین‌تر حس کنی. حتی وقتی همه چیز خوبه باز فکر میکنی من کافی نیستم. تحقیقات نشون داده کسانی که در کودکی زیاد مقایسه شدن در بزرگسالی بیشتر دچار اضطراب اجتماعی و خودانتقادگری هستند. یه نکته علمی جالب: وقتی دائما خودتو با دیگران مقایسه میکنی، بخش قشر پیشانی مغز که مسئول تصمیم گیری و ارزیابی خودش هست تحت فشار میره و باعث میشه سخت‌تر بتونی آرامش پیدا کنی. پس دفعه بعد که حس کردی موفقیت بقیه باعث استرس تو شده، بدون که این یه اثر طبیعی از همون زخم مقایسه دوران کودکیه. زخم پنجم، بی‌توجهی به سلامت روان. زخم پنجم، بی‌توجهی به سلامت روانه. تصور کن یه کودک 8 ساله هستی، ناراحتی یا استرس داری، اما والدینت میگن این چیزا لوسبازیه یا کاری بهش نداشته باش. این باعث میشه کودک یاد بگیره مشکلات روانی رو نادیده بگیره و به جای کمک گرفتن خودش باهاش بجنگه. امروزه میدونیم سلامت روان به اندازه سلامت جسم مهمه. WHO یا سازمان بهداشت جهانی میگه 1/3 جمعیت حداقل یه بار اختلال روانی رو تجربه میکنن. مثال روزمره: شاید الان وقتی اضطراب داری به جای صحبت کردن با کسی یا روانشناس خودت رو سرزنش میکنی. این همون اثر ناخودآگاه بی‌توجهی والدین به سلامت روانه. نکته علمی: وقتی مشکلات روانی سرکوب میشن، سیستم عصبی سمپاتیک بدن بیش فعال میشه و باعث فشار خون، بیخوابی و حتی مشکلات گوارشی میشه. راهکار: پذیرش اینکه روان ما نیاز به مراقبت داره، اولین قدم برای ترمیم این زخم و کاهش اثراتش در بزرگسالیه. زخم ششم، ترس از شکست. چند بار شده ایده‌ای تو ذهن داشته باشی ولی به خودت بگی نه اگه خراب شد چی؟
این همون ترس از شکسته که ریشش میرسه به کودکی که والدین شکست رو فاجعه میدیدن. روانشناسی بهش میگه اجتناب از شکست یا failure avoidance. وقتی از شکست میترسی، هیچ وقت ریسک نمی کنی و فرصت رشد رو از دست میدی. مثال واقعی، استیو جابز میگفت اگه از شکست میترسیدم، اپل هیچ وقت ساخته نمیشد. ولی ما چی؟ خیلی وقتا ایده ها تو ذهنمون میمونه چون ترس از نقد یا شکست داریم. نکته علمی، ترس از شکست باعث میشه مغز هیپوکامپ و آمیگدال بیش فعال بشن و تصمیم گیری سخت‌تر بشه و اضطراب و استرس بیشتر تجربه بشه. زخم هفتم، کمبود تحسین و تایید. تصور کن بچه‌ای هستی که همیشه بیشتر انتقاد میشنوی تا تحسین. حتی وقتی یه کار خوب کردی، والدینت فقط میگن بیشتر تلاش کن یا این کافی نیست. این باعث میشه حس کنی هیچ وقت کافی نیستی و همیشه باید دنبال تایید بقیه باشی. روانشناسی مثبت‌گرا میگه برای هر انتقاد آدم حداقل به 3 تحسین نیاز داره تا تعادل روانی حفظ بشه. مثال روزمره، شاید الان وقتی یه پست میذاری یا موفقیتی داری و کسی تحسین نمیکنه، احساس پوچی و بی‌ارزشی میکنی. نکته علمی، کمبود تحسین باعث میشه سیستم پاداش مغز کمتر فعال بشه و حس خوشحالی و رضایت کاهش پیدا کنه. این اثر ناخودآگاه همون زخم کمبود تایید کودکیه. راهکار، تمرین سپاسگزاری و خودتحسینی میتونه کمک کنه این زخم کمتر روی زندگی بزرگسالی تأثیر بذاره. زخم هشتم، الگوهای ضعیف در رابطه ها. خیلی از والدین قدیمی بلد نبودن درست با هم و با بچه هاشون رابطه برقرار کنن. یا سکوت میکردن یا داد می‌زدن. طبق نظریه دلبستگی یا attachment theory، بچه ها الگوهای رابطه را از والدین یاد میگیرن. نتیجه، بعضیا در بزرگسالی بیش از حد وابسته هستن و بعضیا خیلی سرد و بی‌اعتماد. مثال روزمره، شاید چند بار تجربه کردی که در رابطه نمیتونی اعتماد کنی یا برعکس بیش از حد چسبنده هستی. این اثر ناخودآگاه الگوهای ضعیف رابطه کودکیه. نکته علمی، وقتی الگوی دلبستگی درست شکل نگیره، مغز و سیستم عصبی در مدیریت استرس و هیجانات رابطه‌ای به مشکل میخوره. راهکار، آگاهی و تمرین مهارت‌های ارتباطی مثل گوش دادن فعال و بیان احساسات میتونه کمک کنه این زخم ترمیم بشه. زخم نهم، توقعات سنگین والدین. خیلی وقتا والدین میخواستن ما رویاهای خودشونو زندگی کنیم. مثلا تو باید دکتر بشی چون من نشدم. این میشه چیزی که روانشناسی بهش میگه زندگی نیابتی یا vicarious living. نتیجه، ما به جای دنبال کردن آرزوهای خودمون دنبال رضایت والدین هستیم و در نهایت احساس پوچی میکنیم. مثال روزمره، شاید تو شغل یا تحصیل دنبال چیزی هستی که واقعا نمیخوای. فقط برای اینکه والدینت راضی باشن حاضر شدی اون کار رو انجام بدی. نکته علمی، این فشار مداوم باعث افزایش استرس، کاهش انگیزه و حتی افسردگی میشه. راهکار، شناسایی آرزوهای واقعی خودت و تعیین حد و مرز با والدین اولین قدم برای ترمیم این زخمه. خب رفقا، این بود 9 زخمی که خیلی از ما با خودمون داریم. شاید الان بگی خب حالا چیکار کنم؟ جواب ساده است. آگاهی اولین قدم برای ترمیمه. وقتی بفهمی ریشه این ترس‌ها و باورها کجاست، دیگه اسیرشون نمیشی. یه جمله معروف از کارل یونگ هست که میگه کسی که به درون خودش نگاه میکنه بیدار میشه. پس بیاین این بار به درونمون نگاه کنیم. زخما رو بشناسیم، باهاشون مواجه بشیم و یاد بگیریم چطور زندگیمون رو متفاوت بسازیم. و آخرین نکته، هیچ چیزی در زندگی اتفاقی نیست. حتی این زخم‌ها هم میتونن تبدیل بشن به فرصت رشد و خودشناسی. ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. اگه این ویدیو برات مفید بود، حتما با دوستات به اشتراک بذار تا اونا هم بتونن زخماشون رو بشناسن و شروع به ترمیمش کنن. و لطفاً از ما با لایک، کامنت و سابسکرایب حمایت کنین. تا قسمت بعدی مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.